مردمی با ایمان در رفاه، مرزبان غیور. ببینید ما چی ساختیم؟ مشتی مردم گرسنه. شهردار جزیره مینو میگه از هر 20 خانواده 8 خانواده تحت پوشش هستند، پوشش بهزیستی و کمیته امداد امام. بقیه هم که قرار نگرفتن چون وسع این دوتا بنگاه امدادی نمیرسه. اونجا مردمی وجود دارن که یک دست لباس دارن برای فرستادن دو تا دخترشون به مدرسه. دختر دومی صبر میکنه تا دختر اولی از مدرسه بیاد، لباس خواهرشو بپوشه، کفش خواهرشو بپوشه، کیف خواهرشو بردار و بره مدرسه. این مصیبت رو باید کی پاسخ بده؟ که در شلمچه و حوالی شلمچه که بیش از 5 عملیات بزرگ و غرورآفرین اتفاق افتاده، پدر پول نداره به دخترش بده که 50 تومن با مینیبوس بره خودشو به دبیرستان برسونه و 50 تومن بده برگرده، به خاطر اینکه 100 تا یه تک تومنی نداره دختره و دختر جوان از تحصیل باز میمونه. ما ماه مبارک گذشته تصمیم گرفتیم یه چلو کباب خیلی معمولی به بچه های مدارس بدیم. این خاطره واقعی از کسی که مستقیما ناظر بوده. دو تا سیخ کباب کوبیده یه معمولی دانش آموز یکیشو میخوره یکیشو توی جیبش میذاره. بهش میگن که چرا تو جیبت گذاشتی؟ میگه خواهری دارم که تا حالا کباب نخورده. و 800 میلیارد تومان اونجا پول ریخته شده. اینو من برای آقای دکتر الهام تعریف کردم. آقای دکتر الهام مثل ابر بهاری گریه کرد. گفتم آقای دکتر الهام به اندازه کافی گریه کن داریم. مردم کار میخوان، کار. 25 سال مردم صبر کردن در این یأسی که براشون به وجود آوردن. 25 سال مردمی که توانایی کار داشتن توفیلی بارشون آوردند. 25 سال امکان کار، آموزش، مهارت رو از مردم دریغ کردند.